شب یلدا، چه شب یلدایی که نه برق داریم، نه آب داریم، نه گاز داریم، به خاطر آلودگی هوا تعطیل میشیم. چه شب یلدایی که دلار شده 77,000 تومان، 1 گرم طلا 5 میلیونه. رسما باید هر آرزویی داریم و ضرب در 77 کنیم. چه شب یلدایی که 1 دونه پسته 5,000 تومنه. حالا من دستم توی جیب خودمه، من کاری به تورم ندارم. اون بنده خدایی که زن و بچه داره چی؟ اونی که هر روز قیمت طلا و دلار و تورم میره بالاتر ولی همچنان حقوقش ثابته، باید چی کار کنه؟ چقدر باید جلوی زن و بچه شرمنده شه؟ چی کار دارید میکنید با مردم؟ من از زورت کردم نه چیزی. اگه میخوای راه پولسازی رو بهت یاد بدم که دیگه نگران بالا رفتن تورم نباشی، پیجمو داشته باش.